باشید فروشگاه رستوران رومن جلو کباب جلو درود و شاد باش فراوان خدمت دوستان عزیزم. امشب اومدیم با همدیگه سری به محله زن بزنیم که همینطور که میبینید یه محله شلوغ هست و مردم در حال تردد هستن. چهارراه زن در شمال شرقی شهر شیراز قرار داره و به عنوان یکی از مراکز اصلی ترافیکی این شهر محسوب میشه. همینطور که میبینید در این محله امکاناتی مثل فروشگاه، مرکز خرید و رستوران داره که مردم برای خرید نیازهای روزانه و سالانه شون به اینجا میان. دوستان ممنون میشم برای حمایت و انرژی دادن به من. کانالم رو سابسکرایب و لایک کنید. فروشگاه ماست. لباس داریم تا لباس مناسب شما پیش ما. بفرما رستوران رومن جلو کباب جلو بفرما رستوران رومن جلو کباب جلو زرش پلو و مرغ طبقه بالا.
دوستان امیدوارم از دیدن ویدیو لذت کافی رو برده باشید. خوشحال میشم نظر و پیشنهاداتتون رو در قالب کامنت با ما در میون بذارید. تا ویدیو بعدی، خدایا رو نگهدارتون.